This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 97. بشنوید و تکرار کنید. ایستادن. حال اخباری. من میستم. من وای میستم. تو میستی. تو وای میستی. او میایستد. او وای میسته. ما میایستیم. ما وای میستیم. شما میایستید. شما وای میستین. آنها میایستند. آنها وای میستند. گذشته ساده. من ایستادم. من وایسادم. تو ایستادی. تو وایسادی. او ایستاد. او وایساد. ما ایستادیم. ما وایسادیم. شما ایستادید. شما وایسادیم. آنها ایستادند. آنها وایسادند. منفی. من نمی ایستم. من وای نمیستم. تو نمی ایستی. تو وای نمیستی. او نمی ایستد. او وای نمیسته. ما نمی ایستیم. ما وای نمیستیم. شما نمی ایستید. شما وای نمیستین. آنها نمی ایستند. آنها وای نمیستند. من نایستادم. من وای نستادم. تو نایستادی. تو وای نستادی. او نایستاد. او وای نستاد. ما نایستادیم. ما وای نستادیم. شما نایستادید. شما وای نستادیم. آنها نایستادند. آنها وای نستادند. گذشته نقلی. من ایستادم. من وایسادم. من نایستادم. من وای نستادم. تو ایستاده ای. تو وایسادی. تو نایستاده ای. تو وای نستادی. او ایستاده است. او وایساده. او نایستاده است. او وای نستاده. ما ایستاده ایم. ما وایسادیم. ما نایستاده ایم. ما وای نستادیم. شما ایستاده اید. شما وایسادیم. شما نایستاده اید. شما وای نستادیم. آنها ایستادند. آنها وایسادند. آنها نایستادند. آنها وای نستادند. گذشته دور. من ایستاده بودم. من وایساده بودم. من نایستاده بودم. من وای نستاده بودم. تو ایستاده بودی. تو وایساده بودی. تو نایستاده بودی. تو وای نستاده بودی. او ایستاده بود. او وایساده بود. او نایستاده بود. او وای نستاده بود. ما ایستاده بودیم. ما وایساده بودیم. ما نایستاده بودیم. ما وای نستاده بودیم. شما ایستاده بودید.
شما وایساده بودین. شما نایستاده بودید. شما وای نستاده بودین. آنها ایستاده بودند. آنها وایساده بودند. آنها نایستاده بودند. آنها وای نستاده بودند. حال التزامی. اگر بایستم، اگر وایسم، اگر نایستم، اگر وای نستم، اگر بایستی، اگر وایسی، اگر نایستی، اگر وای نستی، اگر بایستد، اگر وایسه، اگر نایستد، اگر وای نسته، اگر بایستیم، اگر وایسیم، اگر نایستیم، اگر وای نستیم، اگر بایستید، اگر وایسین، اگر نایستید، اگر وای نستین، اگر بایستند، اگر وایسن، اگر نایستند، اگر وای نستن. امر. بایست، وایسا. نایست، وای نسا. وای نس. بایستید، وایسین. نایستید، وای نستین.